سلام خدمت شما همراهان عزیز کافه بیو. امروز میخوام برای ایجاد تنوع در کانال خلاصه ای از یک کتاب جذاب و کوتاه رو در قالب یک پادکست براتون بازگو کنم که در عین لذت بخش بودن میتونه سطح آگاهی ما رو نیز بالاتر ببره. این کتاب یکی از شاهکارهای کوتاه اما پرمغز ادبیات جهان هست. مروارید اثر جان اشتاینبک. مروارید که در سال 1947 منتشر شد، روایتی عمیق و تکان‌دهنده از طمع، تقدیر و طبیعت انسان است که ریشه‌هایش در افسانه‌های محلی مکزیک قرار دارد. اشتاینبک این داستان را در قالب یک تمثیل قدرتمند به ما ارائه می‌دهد. قصه در یک روستای ساحلی کوچک و فقیر در مکزیک آغاز می‌شود. شخصیت اصلی ما کینو است، یک ماهیگیر بومی که زندگیش در نهایت سادگی و هماهنگی با طبیعت می‌گذرد. او در کنار همسرش خوانا و فرزند شیرخوارشان کایوتیتو در یک کلبه محقر زندگی می‌کنند. روزهایشان با آرامش، صدای موج‌ها و تلاطم‌های کوچک زندگی پیش می‌رود. آنها فقیرند، اما همین فقر نیز نوعی رضایت و انسجام به زندگیشان داده است. صبح‌هایشان با بوی قهوه و نان ذرت تازه آغاز می‌شود. در شب‌ها با لالایی‌های خوانا به خواب می‌روند. این زندگی آرام نمایانگر نوعی سعادت اولیه و بی‌غلاقش است. اما این آرامش شکننده است. یک روز صبح اتفاقی ساده اما هولناک همه چیز را دگرگون می‌کند. یک عقرب خطرناک کایوتیتو فرزند کوچکشان را نیش می‌زند. وحشت تمام وجود خوانا و کینو را فرا می‌گیرد. آنها می‌دانند که بدون کمک پزشک کایوتیتو ممکن است از بین برود. اما دکتر از قوم آنها نیست. از تباری است که نزدیک 400 سال قوم او را زده، گرسنگی داده و حاصل کارشان را از دهانشان ربوده، آنها را ترسانده و خوار نموده بود. گفته می‌شود پزشک تنها به ثروتمندان خدمت می‌کند و کینو پولی برای درمان ندارد. اینجاست که نومیدی و یأس سایه سنگین خود را بر زندگی این خانواده می‌افکند. در اوج نومیدی خوانا از کینو می‌خواهد که به دریا برود و برای یافتن مروارید تلاش کند. کینو با اندک امید باقی مانده به آب می‌زند. لحظاتی پر از اضطراب و انتظار و ناگهان معجزه اتفاق می‌افتد. کینو از اعماق آب مرواریدی پیدا می‌کند که نظیرش را هیچ کس در آن منطقه ندیده بود. یک مروارید عظیم الجثه، درخشان و خیره کننده که به مروارید جهان شهرت می‌یابد. با کشف این مروارید گویی دریچه‌ای به سوی آرزوهای تحقق نایافته کینو باز می‌شود. او رویای یک زندگی بهتر را در سر می‌پروراند. رویای ازدواج رسمی با خوانا در کلیسا، خرید لباس‌های نو، تحصیل کایوتیتو در مدرسه و حتی خرید یک تفنگ شکاری که نماد قدرت و امنیت است. او تصور می‌کند که این مروارید کلید رهایی آنها از فقر و گرسنگی است. اما همینجاست که تراژدی داستان آغاز می‌شود. با شنیدن خبر کشف مروارید، طمع مانند ویروسی در دهکده پخش می‌شود. پزشک بی‌رحم که قبلاً کایوتیتو رو درمان نکرده بود، حالا با روی گشاده به سراغشان می‌آید. خریداران مروارید سعی می‌کنند آن را به قیمتی ناچیز از کینو بخرند و از سادگی او سوء استفاده کنند. حتی همسایگان و آشنایان نیز که روزی با کینو مهربان بودند، حالا با نگاهی پر از حسادت و شک به او می‌نگرند. مروارید به جای اینکه شادی بیاورد، آرامش را از زندگی کینو و خوانا می‌گیرد. کینو به مرور زمان تغییر می‌کند. او که روزی مردی مهربان و آرام بود، حالا به دلیل حفظ مرواریدش خشن و مشکوک می‌شود. او متوجه می‌شود که مروارید نه تنها راه نجات نیست، بلکه به زندانی برای او تبدیل شده است. بارها در شب دزدان و افراد خبیث برای ربودن مروارید به آنها حمله می‌کنند. خوانا با درکی عمیق‌تر از خطرات متوجه می‌شود که این مروارید شوم است. او حتی تلاش می‌کند مروارید را به دریا بیاندازد، اما کینو او را کتک می‌زند، رفتاری که قبلاً از او سر نمی‌زد. وضعیت از کنترل خارج می‌شود. پس از یک درگیری خشونت‌آمیز که منجر به کشته شدن یک دزد توسط کینو می‌گردد، آنها مجبور به فرار از دهکده می‌شوند.
کینو، خوانا و کایوتیتو با پای پیاده شبانه از میان کوهستان و بیابان می‌گریزند و 3 نفر تعقیب کننده نیز به دنبالشان هستند. در اوج تعقیب و گریز، کایوتیتو در یک لحظه تراژیک توسط یکی از تعقیب کنندگان که به اشتباه گمان می‌کند او یک حیوان است، مورد اصابت گلوله قرار می‌گیرد و کشته می‌شود. این نقطه اوج داستان است، جایی که بیگناه‌ترین فرد قربانی طمع و شرارت می‌گردد. کینو و خوانا با قلب‌های شکسته و روحی ویران با جسد بیجان فرزندشان به دهکده باز می‌گردند. این بازگشت دیگر بازگشت آن خانواده ساده و خوشحال نیست. در یک حرکت نمادین، کینو و خوانا به ساحل می‌روند و مروارید جهان را به دریا باز می‌گردانند. مرواریدی که قرار بود زندگیشان را نجات دهد، حالا زندگیشان را نابود کرده است. در پایان داستان میخوام قسمتی از مکالمه کینو با برادرش وقتی برادر در مورد دزدیده شدن مرواریدهای اهالی روستا در گذشته صحبت میکنه رو از خود کتاب بیارم. کینو گفت: میدونم پدر بارها برام تعریف کرد که علت هدر رفتن مرواریدهای روستایا مکافات گناه اونایی بود که پاشونو از گلیمی که خدا بهشون داده بود بیرون گذاشته بودن. بابا میگفت بنده های خدا از زن و مرد هر کدوم مثل این سربازن که خدا گذاشته تا هر کدوم یه قسمت از قلعه، یعنی این دنیا رو پاسداری کنن. بعضیا بالای برجن، بعضیا هم پای دیوارا و تو دخمه های تاریک. اما همه وظیفه‌شون اینه که سر پست خودشون بمونن و از اونجا تکون نخورن، وگرنه امنیت قلعه به خطر میفته. خطر حمله جهنم. مروارید اشتانبک تنها یک داستان ساده نیست. آن ما را به فکر فرو می‌دارد که چرا این اتفاق افتاد. آیا اگر این مروارید در خانواده یکی از ثروتمندان پیدا شده بود، آیا با این عواقب روبرو می‌شد؟ چرا برای آنها تبدیل به نفرین شد؟ چه تمایزی بین 2 خانواده پولدار و فقیر وجود دارد که برای یکی برکت می‌آورد و برای دیگری شوم می‌شود؟ خیلی خوشحال میشم از نظرات شما در این مورد آگاه بشم.